سلام، سال نو مبارک. امسال هم تصمیم گرفتیم که توی هزار افزون با یه پیام کوتاه سال نو رو بهتون تبریک بگیم. یه خبر هم داریم و اونم این که وبسایت هزار افزون هم راه افتاده و به آدرس hezarafzun.ir در دسترسه. توی این همه قسمت‌ها و افزون‌هایی رو که قبلا منتشر می‌کردیم و روی وبسایت هم قرار میدیم. و علاوه بر اون یه سری مطالب و یادداشت‌هایی که مکمل بحثامون توی قسمت‌های پادکست هستند هم اونجا قرار میدیم و اگه دوست داشتید میتونید بخونید. منم نوروز رو تبریک میگم و امیدوارم که سال خوبی پیش روی همه ما باشه و امیدوارم که ما بتونیم امسال هم همراهتون باشیم و گفتگوی بیشتری بینمون شکل بگیره و امسال هم میخوایم مثل سال گذشته به مناسبت سال نو و نوروز شعر بخونیم براتون. شعری که من انتخاب کردم از فروغ فرخزاده. دل گمراه من چه خواهد کرد با بهاری که میرسد از راه، یا نیازی که رنگ میگیرد در تن شاخه های خشک و سیاه. دل گمراه من چه خواهد کرد با نسیمی که میتراود از آن، بوی عشق کبوتر وحشی، نفس عطرهای سرگردان. لب من از ترانه میسوزد، سینه‌ام عاشقانه میسوزد، پوستم میشکافد از هیجان، پیکرم از جوانه میسوزد. هر زمان موج میزنم در خیش، میروم به جایی دور، بوته گرگرفته خورشید سر راهم نشسته در تب نور. من ز شرم شکوفه لبریزم، یار من کیست ای بهار سپید، گر نبوسد در این بهار مرا، یار من نیست ای بهار سپید. دشت بیتاب شبنم آلوده چه کسی را به خویش میخواند، سبزها لحظه‌ای خموش خموش، آنکه یار من است میداند. آسمان میدود ز خویش برون، دیگر او در جهان نمی گنجد. آه گویی که این همه آبی در دل آسمان نمی گنجد. در بهار روز یاد خواهد برد سردی و ظلمت زمستان را، می نهد روی گیسوانم باز تاج گلپونه های سوزان را. ای بهار افسونگر، من سراپا خیال او شدم، در جنون تو رفتم از خویش، شعر و فریاد و آرزو شدم. میخزم همچو مار تبداری بر علفهای خیس تازه سرد، آه با این خروش و این طغیان، دل گمراه من چه خواهد کرد. سال نوتون مبارک باشه. منم میخوام یه غزل از حافظ بخونم. البته این غزلی که انتخاب کردم مضمون بهار و نوروز رو نداره، ولی یکی از غزلهای محبوب منه و دوست دارم که براتون بخونم. نختها را بود آیا که عیاری گیرند، تا همه صومعه داران پی کاری گیرند. مصلحت دید من آن است که یاران همه کار بگذارند و خم طره یاری گیرند. خوش گرفتند حریفان سر زلف ساقی، گر فلکشان بگذارد که قراری گیرند. قوت بازوی پرهیز به خوبان مفروش، که در این خیل حصاری به سواری گیرند. یا رب این بچه ترکان چه دلیرند به خون، که به تیر مژه هر لحظه شکاری گیرند. زاغ چون شرم ندارد که نهد پا بر گل، بلبلان را سزد در دامن خاری گیرند. حافظ ابنای زمان را غم مسکینان نیست، زین میان گر بتوان به که کناری گیرند. سال نو مبارک.
بهاری میخونه شعر بلند بارون. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهاره بهارتون مبارک. صدای پای گل میاد با میشه چشم گل، ابر بهاری میخونه شعر بلند بارون. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهاره بهارتون مبارک. چشم زمین از خواب سر به شاخه های نیمه جون و خسته زمستان، جون میده دست پر غرور و مهربون بارون. صدای پای گل میاد بانش چشم گلدون، ابر بهاری میخونه شعر بلند بارون. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهاره بهارتون مبارک. عید تو عید من عید همه مبارک، مهمونی بهاره بهارتون مبارک. عید تو عید من عید همه مبارک.